سلام من فائزه هستم. خوش اومدید به ففلند. دوستان با یه ویدیو گرامری اومدم پیشتون. میخوایم یک بار و برای همیشه افعال تو بی رو بخونیم و توی اسپیکینگ ازشون استفاده کنیم. توی انگلیسی و حالا خیلی از زبانها جملات معمولاً از subject plus verb ساخته میشه. حالا این سابجکت چیه؟ همینجا بدون توی انگلیسی 7 سابجکت یا درسترش سابجکت پروناون ضمایر فاعلی ثابت داریم و هزاران یا میلیون ها فاعل غیر ثابت داریم مثل فائزه، فاطمه، روزا و غیره. حالا اصلا این سابجکت ها چه ربطی به افعال تو بی دارن؟ همیشه یادت باشه هر سابجکت باید با یک تو بی ورب خاصی بیاد. حالا اصلا تو بی ورب چی هست؟ وقتی فعل تو بی رو در زمان حال صرف میکنیم میشه am, is, are. تو بی ورب به معنی بودن، هستن. مثلا من هستم، تو هستی، ما هستیم، آنها هستن. بریم ببینیم با هر سابجکت پرونانمون چه تو بی وربی میاد. فقط یادت باشه توی انگلیسی سابجکت پرونان یو هم برای مفرد و هم برای جمع استفاده میشه. ما توی فارسی میگیم تو، شماها، ولی توی انگلیسی فقط یک کلمه است. Just one word. You. بریم یه چند تا مثال ببینیم.